سلام بینندگان ارجمند. امروز سه‌شنبه 31 مارس است. در 15 دقیقه بعدی در برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی شما را با خبر و تحولات در تاجیکستان و جهان آشنا میکنیم و این از چند موضوع اساسی این بخش. در حالی که اسرائیل زیان حمله های ایران را حساب دارد، واشنگتن تهدید کرده است که اگر مقامات تهران با آمریکا به سازش دست نیابد، جمهوری اسلامی نرخ گران آن را پرداخت خواهد کرد. تشکیل غیرقانونی حج و یا تهمت مشتری، یک ساکن ناحیه حصار میگوید زیر فشار دوستش را عیبدار کرده و حالا از کردهش پشیمان است. یک شپلاق زد من خیلی بدای دیده و دیگه اکلام کردم و هم خیلی گفتم خیلی برفتم. ساکنان منطقه کولاب از مشکل دسترسی کودکان به طبابت معاصر شکایت دارند. مقامات وعده دادند که وضعیت حل می شود. ما در همونجا بناقشه داریم، نه اینکه یک بیمارخانه کودکانه صحبت که بلکه کجا ما خیروژی کودکانه رانی در یک جایی. روز 30 مارس پرزیدنت دونالد ترامپ هشدار داد که اگر ایران گذرگاه هرمز را باز نکند، نیروگاه‌ها و پایگاه‌های نفتی این کشور نابود کرده می شود. این تهدید بعد آن صدا داد که تهران پیشنهاد صلح ایالات متحده آمریکا را غیر واقعی نامید و به سمت اسرائیل موج نوی موشک‌ها را پرتاب کرد. آخرین تحولات منطقه در گزارش همکارم مولا رجب یوسفی. ماموران نجات بعد از موج موشک‌های ایران بالای اسرائیل خسارات را در شهر حیفا ارزیابی می‌کنند. نظامیان اسرائیلی گفتند که اینچنین دو پهپاد را که از سمت یمن می‌آمد از بین بردند. گروه حزب الله لبنان که از پشتیبانی ایران برخوردار است نیز به سمت اسرائیل موشک پرتاب کرد. آمریکا و اتحاد اروپا حزب الله را سازمان تروریستی می‌دانند. این حمله ها در حال صورت گرفت که تهران به نشان نمایش مقاومت پیشنهاد صلح آمریکا را به قول مقامات این کشور بیش از حد غیر واقعی و غیر منطقی نامید. در همین حال سخنگوی کاخ سفید کارولین لیویت روز دوشنبه گفت برخلاف موضع‌گیری های عمومی مذاکره با ایران خوب پیش می رود. پرزیدنت ترامپ برای انجام حمله های نقشه‌ای بالای نیروگاه‌ها و پایگاه‌های انرژی ایران تنفس 10 روزه اعلام کرده است. این هنوز هم یک امکانیت نادیر برای رژیم است که با ایالات متحده به سازش خوب برسد، برای همیشه جاه طلبی‌های هسته‌ای خود را کنار گذارد و دیگر به حیث دولت سرمایه‌گذار تروریسم عمل نکند. از این پیش دونالد ترامپ در شبکه تروث سوشال هشدار داد که اگر ایران گذرگاه هرمز را باز نکند، نیروگاه‌ها و پایگاه‌های نفتی جمهوری اسلامی نابود کرده می‌شوند. سخنگوی کاخ سفید می‌گوید که ترامپ اینچنین می‌تواند در تماس با کشورهای عربی از آنها بخواهد که خرج جنگ ایران را بپردازند. آتش ایران در جریان نزاع با کشورهای خلیج هم رسیده. در لبنان زدوخوردهای میان اسرائیل و حزب الله از سر گرفته شدند. نظامیان اسرائیلی روز دوشنبه گفتند که حمله ها به قرارگاه‌های حزب الله در بیروت را شروع کردند. در یک حمله اسرائیلی ها به یک بنای استقامتی در قسمت جنوبی بیروت آسیب رسانیدند. مقامات اسرائیل گفتند که در شهر حیفا یک بنای صنعتی و انبار مواد سوخت در نتیجه رسیدن موشک خراب کرده شده است. هنوز معلوم نیست که این موشک از کدام سمت پرتاب شده بود. نشریه نیویورک پست نوشت رئیس جمهور آمریکا در مصاحبه‌اش اقرار شده است که واشنگتن با محمد باقر قالیباف رئیس مجلس ایران گفت و شنید دارد. ترامپ گفته است به زودی روشن می شود که آمریکا با قالیباف کار میکند یا نه. قالیباف گفت و شنید ایران با آمریکا را رد کرده است. پیش از برنامه از همکارم کیومرث سیاتا خواستم درباره قالیباف و نقش او بگوید. محمد باقر قالیباف رئیس حاضره مجلس ایران و فرمانده پیشین سپاه پاسداران که در 4 انتخابات پرزیدنتی شکست خورده است، حالا یکی از چهره‌های قدرتمندترین در جمهوری اسلامی به شمار می رود. این امکان پس از کشته شدن گروهی بزرگ از رهبران و فرماندهان بلندپایه ایران در حمله‌های یکجایه اسرائیل و آمریکا به او دست داد. هرچند مجتبی خامنه‌ای پسر علی خامنه‌ای رهبر نو ایران معرفی شد، از آغاز حمله آمریکا و اسرائیل به ایران در آخر ماه فوریه ناپدید است و گفته می‌شد که زخمی است. بجز از چند پیام خطی نه عکسی از اون نشر شده و نه صدای شنیده شده است. در چنین شرایط بعضی‌ها در کاخ سفید محمد باقر قالیباف را انتخابی مناسب برای گفتگو می‌دانند، اما قالیباف 64 ساله پیش از این گمانزنی ها را رد کرد و در شبکه ایکس یا همان توییتر سابق نوشت که هیچ مذاکره با آمریکا انجام نشده و این ادعا خبری دروغ برای تاثیرگذاری روی بازارهای مالی و نفت است.
محمد باقری قالیباف سیاستمدار محافظه‌کار و فرمانده سابق نظامی سالها با رهبری عالی ایران و سپاه پاسداران انقلاب اسلامی پیوندی نزدیک داشت و در 18 سالگی به سپاه پاسداران پیوست و در جریان جنگ ایران و عراق تا فرماندهی یک واحد نظامی پیش رفت. سپس فرمانده نیروی هوایی سپاه پاسداران شد. این مقام است که مستقیم از سوی آیت الله علی خامنه‌ای به او داده شد. نام قالیباف در گذشته با ماجرای فساد هم گره خورده است. و در ادامه‌اش طور اشاره کرده او پیش از آن که به سیاست بیاید یک فرمانده نظامی بود، دیرتر در بخش پلیس هم کار کرده است. چگونه تا به ریاست پارلمان ایران رسید و تکیه‌گاهش چی و کی بود؟ بله خیرامان، محمد باقری قالیباف سال 2000 زمانی که 39 سال داشت بر رهبری نیروهای ملی پلیس ایران تعیین شد. دوره رهبری قالیباف در این اداره با خشونت همراه بود. حتی در یک نوار صدایی که دیرتر فاش شد، او در سرکوب سال 1999 شخصا دانشجویان را لطوکوب کرده و از دستور تیرپرانی علیه دانشجویان در اعتراضهای سال 2003 افتخار هم کرده است. محمد باقری قالیباف در سال 2005 از ریاست پلیس استعفا داد و به سیاست وارد شد. در انتخابات پرزیدنتی همان سال جایگاه چهارم را گرفت. پیروزی سیاستمدار پاپولیست یا عوامگرا محمود احمدی نژاد در این انتخابات در شهرداری تهران را برای قالیباف کشاد و او 12 سال در آنجا ماند. قالیباف در سال 2013 دوباره نامزد ریاست جمهوری ایران شد و در مقام دوم قرار گرفت. و در سال 2017 نیز وارد رقابت شد، اما به خاطر حمایت از ابراهیم رئیسی از بازی کنار رفت. حسین رزاق تحلیلگر ایرانی مقیم آلمان که رادیوی آزادی با او صحبت کرد میگوید که این نامزد شدن ها و به ویژه عقب نشینی قالیباف در انتخابات سال 2017 بیشتر یک نوع نشان دادن وفاداری یا صداقتش بر رهبری عالی ایران بود، نه یک تلاش واقعی برای رسیدن به قدرت. او در انتخابات زودهنگام سال 2024 نیز بار چهارم نامزد گشت، اما در برابر مسعود پزشکیان رئیس جمهوری حاضر ایران شکست خورد. در انتخابات پارلمانی سال 2020 او رئیس پارلمان انتخاب شد و در دوران ریاست محمد باقری قالیباف مجلس ایران قانونی را قبول کرد که سرعت رشد برنامه هسته‌ای آن کشور را افزایش داد. حسین رزاق تحلیلگر ایرانی مقیم آلمان میگوید محمد باقری قالیباف همیشه شخص مورد اعتماد یا شخص مورد باور خاندان رهبر جمهوری اسلامی بوده است، ولی حالا که بسیاری از چهره‌های کلیدی ایران از بین برده شدند، نقش او از هر زمان دیگر مهمتر گردیده است. تشکر همکارم که مرسیتا بود که درباره محمد باقری قالیباف رئیس مجلس ایران معلومات داد. تفصیلات بیشتر درباره مذاکرات آمریکا با ایران و عملیات نظامی آمریکا و اسرائیل در ایران را در سامانه رادیوی آزادی میتوانید پیدا کنید. میلیون ها مسلمان سراسر عالم و از جمله شهروندان تاجیکستان که امکان ندارند به واسطه سهمیه های کشورهایشان برای ادای حج به مکه و مدینه سفر کنند، می توانند در دوام سال برای ادای عمره به این شهرهای مقدس عربستان سعودی تشریف آورند. همین گونه یک ساکن ناحیه حصار میگوید که به عمره رفته مدت در مکه و مدینه به سر برده است، ولی حالا در تاجیکستان با صاحبکاری غیر قانونی متهم می شود. تفصیلات در گزارش همکارم میرزا نبی خالقزاد. پای بدرالدین سفرعلی ساکن شهر حصار به اداره پلیس کشیده شده است. او را به تشکیل سفری بی اجازه زائران تاجیک به حج گمانزد می‌دانند. خودش میگوید واقعا بیش از 2 سال در شهر مکه در عربستان سعودی بود و در همکاری با یک شرکت ازبکستانی حاجیان کمتوان و پیرانسال را با عربه میگرداند، اما کسی را از تاجیکستان تا آنجا نبرد. بدرالدین را 14 مارس امسال هنگام بازگشت از عربستان سعودی در سرحد تاجیکستان و ازبکستان دستگیر و در شعبه کارهای داخلی ناحیه فردوسی دوشنبه بازپرسی کردند. حالا در آزادی است، ولی تحقیق قضیهش ادامه دارد. شما صاحبکاری غیر قانونی. گفتیم چه صاحبکاری کردیم؟ گفت که شما شهروندای تاجیکستان عربستان میبره و زیارت میبره. ما یگان کسا بردم خانواده خدمه بردم. یگان کس در اوجا زنگ میزنه ما را، میگه که شرایط خیلی ما گپ میزنیم که شرایط سازه، یا که کدام مهمانخانه کجا در نزدیکه ما گپ میزنیم که فلان شرکت کتی مهمانخانهش من نمیخه نزدیکه، خوراکاش نشان میتیم یا که جاش نشان میتیم. خب اون میبیا ما در چی میتیه یا خیلیش نمیتیه، خب اختیاری به یاد ما یگان کس با یگان کس ما یگان سومپولم نگرفتیم. گفت که نه نسبت یک حاجی بیانات دادگی که 150 نفر تو بردگی.
بدرالدین سفرعلیف این دلیل مقامات را بی اساس دانسته ادعا دارد که ماموران انتظامی گویا زیر فشار از یک شناسش با نام دلشاد جوریف بیانات گرفتند و حالا آن را بر ضد او استفاده می‌کنند. سوالکجان بعد رمضان حج رفتیم یا جایی می‌کردیم اومدیم یا هفته گذشته آن همین قطع بوده رمضان اومدیم یا هفته گشتیم فوج فرار کردن من پیشی امنیتی ریسپوبلیکا اومدیم اونجا دور دوردم مثلا که پرسیدن که هم خیلی که حج چند بار رفتی تو یک بار که یک شپلاق زد ما خیلی بدردین ده بعد دیگه کلام کردم و هم خیلی گفتم خیلی سه بار رفتم گفتم اصلا ما وقتی یکم یک بار رفتیم. نگرانی از راه فشار یا مجبوری گرفتن بیانات شاهدان و گمانزدها در تاجیکستان باری اول نیست که رسانه‌ای می شود. دلشاد جوریف میگوید حالا در عریضه به دادستانی کل نوشته است که زیر فشار در بیانات امضا گذاشته بود و باید این مسئله تحقیق کرده شود. یک مفتش شبه کارهای داخلی در ناحیه فردوسی با شرط فاش نشدن نامش روز 27 مرداد در صحبت با رادیو آزادی آغاز پرونده را نسبت به بدرالدین سفرعلیف تصدیق کرد و تنها همین را گفت که برای گمانبر کردن او مواد کافی دارد. و افزود برای شرح بیشتری موضوع به دادستانی و وزارت کارهای داخلی نامه رسمی فرستید. در منطقه کولوب بسیار ساکنان محلی و هم مقامات از نبود بیمارخانه مخصوص برای تبابت کودکان انتقاد میکنند. این تنقید دوام چند سال است صدا میدهد چون بعد بستن شفاخانه کودکان در سال 2019 تا حال یک مؤسسه طبی مخصوص و مجهز و زمانوی برای تبابت کودکان بنیاد نشده است. حالا برای معالجه و معاینه خردسالان ساکنان محلی مجبورند حتی 10 کیلومتر راه را طی کرده تا به بیمارخانه دوشنبه بروند. ادامه موضوع از محمد وفا رضازاده. معرفت از ناحیه فرخار میگوید برای تبابت پسر خردسالش تمام منطقه کولاب را گشت ولی با سبب نبودن شرایط مساعد به درد او دوا نیافت. ناچار با خرج زیاد به دوشنبه برد. میبینی بچم دائما فقط خون می آمد. چند بار همی کلوب آوردیمش توابت گرفت ساز نشید. بعد دکترای همی کلوب گفتن که هم خیلی دوشنبه برینش. بعد با بلنسه استقلال بردیمش همجا دیدن بینیش گفتن که خیلی گوشتی زیادی داره در بینیش. اپیرت سکدک گفتنش ساز شده کازی ساز شده خون نمیره دیگه. اگر همی در کلوب میشیدم خیلی دکترا هم خیلی اپیرت میکردنش همجا ممکن که با منطقه کولاب که از 10 شهر و ناحیه عبارت است و یکی از گوشه های سر اهالی تاجیکستان به شمار می رود بیمارستان کودکان ندارد. ساکنان کار افتاده چون معرفت سالها باز خواهان ساخته شدن شفاخانه نو و معاصر هستند. مقامات میگویند برای بنیاد بیمارستان زمین جدا کردند اما معلوم نیست ساختمان آن کی آغاز می شود. ما رئیس شهر خطی در جایی با هم صحبت بدیم خود مکتوب با وزیر تنظیم پیشنهاد شده که زمین خود جوش مان کرده شده که حجت گذاری خیلی با خمانده خیلی ببینه بود چی پیشنهاداتی شود نه که همین سال ما باوری دارم ما موقع نزدیک همین لوحه کشی و ساختمان ای باید که سر شود. این بنا تا سال 2019 شفاخانه کودکان در کولاب بود. آن را برهم داده کدهایش را به بیمارستان بسیار ساحوی منطقه کوچاندند. اگر پیشتر بیمارستان کودکان 140 کد داشت حالا در اینجا تنها تا 60 نفر را میپذیرند. ولی مشکل آن است که نه همه نوع مریضی را معاینه و تبابت میکنند. بعضی کارافتاده ها مجبور به دوشنبه می روند. سرداری ریاست تندرستی منطقه کولاب در صحبت با خبرنگاران گفت در بینای نوی بیمارستان جراحی کودکان را نیز در نظر خواهند گرفت. زمین مؤسسه تندرستی بود ما در اونجا بناقشه داریم نه اینکه یک بیمارخانه کودکان صحبت که بلکه کجا ما خیروگی کودکان رانی در یک جایی. در مجموع در تاجیکستان قریب 5300 درمانگاه و بیمارستان ثبت شده است. بینندگان ارجمند در همین جای نشر اخبار آزادی با آخر می رسد ولی سامانه ما azadi.org سری وقت شما را با خبرهای تازه آشنا می کند. صحیفه های رادیو آزادی در تیک توک و تلگرام، فیسبوک، اینستاگرام و یوتیوب و ایکس هم در خدمت شما هستند. خدا نگهبان.